سلام و شب و روزتون خوش. تا به حال شده با یه بازی باز حرف بزنید ولی نفهمید چی داره میگه؟ یعنی میدونید داره یه بازی رو توصیف میکنه ولی شما اصلا سر در نمیارید این چه مدل بازیه. واقعیت اینه که توصیف کردن بیشتر بازی‌ها کار راحتیه اگر هر دو طرف با اصطلاحات و عبارت‌های رایج دنیای گیم آشنا باشن. دایره لغاتی که برای توصیف کردن یک بازی در اختیار بازی بازها قرار داره به مراتب مفصل‌تر از اون چیزیه که برای آثار هنری دیگه وجود داره. یک گروه از مهمترین واژگانی که برای توصیف یک بازی به کار میرن ژانرها هستن. در این ویدیو هدف ما تعریف مفهوم ژانر برای بازی‌ها و صحبت کردن در رابطه با مشخصات اونهاست. این ویدیوی اول از 5 ویدیویی که من در این زمینه درست کردم. در انتهای این ویدیو من ژانرهای بازی‌ها رو با توجه به نوع اطلاعاتی که در اختیار ما قرار میدن به 4 دسته تقسیم میکنم و در هر کدوم از 4 ویدیوهای آینده یکی از این دسته‌ها رو مفصل‌تر و با عمق بیشتری با هم بررسی خواهیم کرد. شما میتونید به هر ترتیبی که خواستید این 5 تا ویدیو رو تماشا کنید، ولی احتمالاً منطقی‌تر اینه که به ترتیبی که شما رو گذاشته شده تماشاشون کنید. خب بریم که رفتیم. همه میدونن ژانرها در فیلم‌های سینمایی چیان؟ ترسناک، پلیسی، درام، رمانتیک، مستند، غیره ذالک. ولی برای ویدیو گیم ها چطور؟ هموناست یا فرق دارن؟ والا برای ویدیو گیم ماجرا خیلی پیچیده تر میشه. اولا که خیلی از بازی ها داستان یا روایت خاصی ندارن که کلاً بشه بهش استناد کرد. مثلا بازی کلاسیک ماریو چه ژانر داستانیه؟ اصلا داستان بازی اهمیت خاصی داره؟ کدوم انسان سالمی ماریو رو برای جذابیت داستانش بازی میکنه؟ هدف از این مدل سرگرمی برای خیلی ها داستان ماجرا نیست. استاد بزرگ بازیسازا و خالق سوپر ماریو، این آقاست به اسم شیگرو میاموتو، توی مصاحبه‌ای با وبسایت کوتاکو یه بار گفته به نظر من چارچوب قواعد بازی همیشه به داستانش مقدم تره. ثانیاً بازیایی که یه محیط ثابت هم دارن با یه ژانر به راحتی توصیف نمیشن. مثلا اگه یکی به من بگه بازی تفنگیه، من نمیدونم الان منظورش این مدل تفنگیه یا این مدل یا این مدل یا این مدل یا حتی همین مدل. البته این روزا برای توصیف دقیق‌تر فیلم‌های سینمایی هم از بیشتر از یک ژانر استفاده میشه. فرق فیلم و بازی ولی در اینه که تو بازی‌ها جنبه‌های دیگه‌ای به جز جو و داستان بازی وجود دارن که میشه باشون بازی رو توصیف کرد. ولی چون می‌خوایم گام به گام با موضوع برخورد کنیم، از این بیشتر نمیتونیم پیشروی کنیم مگر اینکه اول خود مفهوم ژانر رو تعریف کنیم. و اینجاست که مسئله خورده چالش برانگیز میشه. هرچی تعریف بازی‌ها و نابازی‌ها فلسفی و جای بحث داره، تعریف ژانرها در عوض انقدر گشاده که تن هر چیز و ناچیزی میره. حتی این. طبق تعریف، ژانر هر گونه توصیف یا طبقه بندی یک اثر هنری میتونه باشه. نشد. یه لحظه دیگه فکر کنم من الان چی گفتم. هر گونه طبقه بندی یک اثر هنری میتونه باشه. این یعنی چی؟ یعنی این تقسیم بندی از لحاظ موضوع، سبک هنری، چی تو بازیش هست یا نیست، چه رنگی تو بازی بیشتر دیده میشه، کاراکتر بازی مؤنثه یا مذکر، و هر کوفت زهرماری که بگی میشه استفاده کرد تا یه بازی رو باش توصیف کنی. همه چی حسابه. خب الان اگه فقط یه کلمه تفنگی بودن کافی نیست، اینکه یکی مثلا به من بگه تو بازیش زامبی داره رو کجای دلم بذارم؟ یه همچین ژانری که هیچی به آدم نمیگه. من تا فردا براتون بازی نام میبرم که توش زامبی داره و هیچ دوتاشون تجربه مشابهی نیستن. دونستن این که این بازی زامبی داره چه کمکی به من میکنه برای درک تجربه این بازی؟ خب حالا چیکار کنیم؟ این تعریف سبک و بی‌معنی از ژانر که کار ما رو راه نمیندازه. خیلی خب اگه شرایط نمیذاره ما درست کارمون رو بکنیم، ما هم شرایط رو بعد عوض کنیم. حالا که این تعریف رسمی 2000 نمیارزه، منم تعریف خودم رو ارائه میدم و این میشه قرارداد بین من و شما. البته این معنیه که دیگران هم هنوز تابع این قرارداد نیستن و همینجوری تگ دریوری میذارن رو استیم به جای ژانر. ولی ما از این به بعد شأن خودمون رو یه خورده بیشتر میدونیم و به هر صفتی ژانر نمیگیم. به اعتقاد من هدف ژانر یه بازی باید توصیف کردن یه بخشی از تجربه اون بازی باشه. فقط ما از کجا بدونیم کدوم کلمات این کارو میکنن و کدوم نمیکنن؟ در اینجا من با توجه به تحقیقات و مطالعه خودم در این زمینه 3 قانون طلایی به شما معرفی میکنم برای اینکه چه چیزی باید ژانر به حساب بیاد و چه چیزی نباید ژانر به حساب بیاد. قوانین طلایی ژانر بازی‌ها. قانون 1: بازی از یک ژانر است، نه اینکه یک ژانر در یک بازی باشد. هایی که گفتی یعنی چه؟ یعنی اینکه ژانر یه بازی رو توصیف میکنه، نه اینکه صرفاً از وجود داشتن یا نداشتن چیز مشخصی تو بازی خبر بده. مثلا میگیم ژانر بازی ترسناکه، ژانر بازی شوتره، بازیش زامبی داره ژانر نیست. یه راه ساده برای امتحان کردن این استاندارد اینه که ژانر مورد نظر رو توی جمله با است بذاریم. مثلا بازی شوتر است میشه گفت، ولی بازی زامبی است منطقی نیست.
حالا چرا من این قانون رو گذاشتم؟ به خاطر اینکه وجود داشتن یه چیزی تو بازی الزاماً نقش اون چیز و شیوه برخورد بازیکن با اون چیز رو توصیف نمی‌کنه. مثلا توی بازی که زامبی داره، نقش بازیکن میتونه مهاجم باشه، میتونه مدافع باشه، میتونه اصلا خود زامبیه باشه، میتونه هم بازی داستانی باشه و دید ما به زامبی ها از نقطه نظر یه خطر جانبی باشه. بنابراین وجود داشتن یه چیز خاص تو بازی مثل زامبی به هیچ وجه تجربه ما از اون بازی رو توصیف نمی‌کنه. قانون دوم، ژانر یک بازی نمیتواند سلیقه‌ای و یا توصیف کننده شرایط خارج از بازی باشد. به عقیده من چیزهایی مثل بازی حال میده یا نه، مخاطب بازی کیه، آدم تو جو بازی قرار میگیره یا نه، قیمت بازی چقدره، بازی چقدر فروش کرده یا اینکه این بازی رو یه کمپانی بزرگ ساخته یا کوچیک، ژانر به حساب نمیان. البته همه این اطلاعات برای اهل فن مهمن، ولی اینها رو ژانر دونستن با تعریفی که ما از ژانر کردیم مطابقت نداره. مشکلی که بعضیا با این قانون دارن شاید این باشه که صفت‌هایی مثل ایندی بودن بازی یا مخاطب کودک واقعا میتونن تجربه بازی رو توصیف کنن. پس چرا من با ژانر بودن اینها مخالفم؟ والا برای هر کدومشون یه جواب جدا دارم. مبحث ایندی گیم ها که یعنی بازی‌های استودیوهای کوچیک بسیار مفصله و باز کردنش اینجا مناسب نیست. فقط در این حد بدونید که یه زمان وقتی به یه بازی میگفتن ایندی گیم، مؤدبانه داشتن فوشش میدادن. یعنی انتظار این بود که چون این بازی مالی یه شرکت کوچیکه، احتمالاً باگ هم زیاد داره یا اینکه خیلی خوشگل نیست یا بالاخره چون بودجه‌اش محدوده بازی فوق‌العاده نیست. ولی واقعیت امروزی اینه که بعضی بازی‌های ایندی یه سری از خفن‌ترین بازی‌های دنیا هستن. مثلا ماینکرافت در اصل ایندی بوده. سوپر میت بوی، سلست، هالو نایت، اینا همه بازی‌های ایندی هستن که مخاطبای خیلی زیادی دارن و به شدت هم زیبا، جذاب و درگیر کننده هستن. البته با این حال بازی ایندی دوزاری هم خیلی زیاد داریم ما. به همین دلیله که کلمه ایندی در عمل هیچ چیزی از تجربه بازی به ما نمیگه. مشکل دیگه ای که من با بعضی از این توصیف کننده های این مدلی دارم اینه که سلیقه‌ای هستن. مثلا خفن بودن بازی یا تو جو قرار گرفتن بازی و یا مخاطب بازی همه سلیقه‌ای ان. دوتای اولی که معلومه، ولی من چطوری ادعا میکنم مخاطب بازی سلیقه‌ایه؟ دوست عزیز، شما پلنتس ورسس زامبیز بازی کردی تا به حال؟ به نظرت برای چه گروه سنی ساخته شده؟ خب با این حال شما بازی میکنی بهت حال میده یا نه؟ دقیقا نکته همینه دیگه. اینکه مخاطب بازی کیه، چه از نظر سن و چه از نظر جنسیت و یا هر دسته‌بندی دیگه‌ای، واقعا هیچ تأثیری در اینی که تجربه شما از بازی چگونه خواهد بود نداره. قانون سوم، ژانرها میتوانند همپوشانی داشته باشند. ژانر یه بازی خیلی وقتا توصیف کننده چند ویژگی مختلف راجع به اون بازیه. به این ویژگی‌ها منحصر به یک ژانر نیستن. یه ویژگی خاص میتونه یه ژانر رو توصیف کنه ولی بخش یه ژانر دیگه هم باشه. بعضی وقتا ژانرها زیرگروه دارن که به انگلیسی بهشون میگیم ساب ژانرها. بعضی وقتا هم چند تا ژانر کنار هم قرار میگیرن تا یه ژانر دیگر رو بسازن. بعضی وقتا دو تا ژانر فقط با هم یه فرق دارن. و از همه بدتر، بیشتر وقتا بازیبازها سر تعریف مشخص یه ژانر با هم دعوا دارن. ماورای همه این اختلاف نظرها یه نکته حیاتی دیگر رو هم اینجا باید برای همه مطرح کنم. ژانرها وحی منزل نیستن. اگه یه بازی ژانر نداشته باشه و یا اینکه بعضی قوانین ژانری که اسمن توش هست رو نقض کنه، خود به خود به این معنی نیست که این بازی دیگه به درد نمیخوره. یه بازی ساز ممکنه بازی که داره روش کار میکنه رو بر اساس یه ژانر خاص ساخته باشه، ولی در طول پروسه ساخت بازی کشف کنه که اگه یه چیزایی رو تو بازیش عوض کنه، تجربه خیلی بهتری از آب در میاد. و این وسط اگه خودش رو مقید به قوانین ژانرها بدونه، ممکنه یه موقعیت فوق‌العاده برای خلاقیت در ساخت بازی خودش رو از دست بده. بنابراین ما چه بازی ساز هستیم و چه بازی باز، نباید ژانرها و قواعدشون رو زیادی سفت و سخت بدونیم و اجازه یه خورده تنوع رو به بازی‌های خودمون بدیم. برای بازی بازا این نکته ترجمه میشه به این که اگه یه بازی متعلق به یه ژانره، به این معنی نیست که عین بقیه بازی‌های همون ژانره. البته این نکته شاید بدیهی به نظر بیاد، ولی اگه بهش دقت نکنیم ممکنه ضرر کنیم. مثلا من اگه به یکی بگم فیلم گادفادر از ژانر جناییه و اون بنده خدا هم درکش از فیلم‌های جنایی، فیلم‌های پلیسی باشه که از نقطه نظر کاراگاه یه پرونده هستن، ممکنه برداشتش از توصیف من ایجاد انتظار یه فیلم کاراگاهی رو بکنه و این باعث میشه که از خود فیلم لذت نبره، یا حتی بدتر ممکنه از روی ژانرش صرفاً تصمیم بگیره که این فیلمو دوست نداره و هیچ وقت امتحانش هم نکنه و این خیلی چیز بدیه. بنابراین در نظر داشته باشید علیرغم اینکه ما داریم بازی‌ها رو دسته‌بندی می‌کنیم، همه بازی‌های یک ژانر رو اصلاً و ابداً نباید از یه چشم دید.
خب حالا که با این قانونای من درآوردی ژانر آشنا شدید، وقتشه که تا جایی که ممکنه با همه ژانرهای متداول هم آشنا بشید. با توجه به اطلاعاتی که به ما میدن، من ژانرهای بازی‌ها رو به 4 گروه اصلی تقسیم کردم. این 4 گروه از این قرارن: ژانرهای داستانی، ژانرهای ظاهری، ژانرهای مکانیکی، ژانرهای فضای کلی. همونطوری که اولش هم گفتم 4 تا ویدیو بعد از این یکی هستن که هر کدومشون یکی از این گروه ها رو با دقت و جزئیات بیشتری بررسی میکنه. امیدوارم که موفق شده باشم شما رو با یه دیدگاه کلی راجع به ژانرها آشنا کنم. مخلص کلام این که ژانرها سعی میکنن تجربه یه بازی رو توصیف کنن. بیشتر بازی‌ها نه به یکی بلکه به چند ژانر مختلف تعلق دارن، ولی این ژانرها رو زیادی هم نباید جدی گرفت. اگه یه تجربه با چند تا کلمه کوتاه توصیف میشد، کسی مرض نداشت برای انتقالش هزینه‌های زمانی و نقدی سنگین بکنه. در ویدیوی بعدی ژانرهای داستانی بازی رو با هم بررسی خواهیم کرد. اگه حاضر باشه اینجا یه لینک براش میذارم، اینهاش. اگر از این ویدیو لذت بردید و میخواید که من انگیزه داشته باشم، سابسکرایب کنید و اگر هم سوالی یا مشکلی دارید یه کامنت مؤدبانه بذارید. البته شنیدم کامنت فارسی اگه بذارید مسئله دار میشه. فینگلیش بذارید لطفاً. خب دم شما گرم تا ویدیوی آینده. فعلا بدرود.